سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. یاد گرفتیم که نوت‌ها یا فرکانس‌های موسیقایی میتونن اسم‌های متفاوتی داشته باشن. یعنی سازها و تیونرها از حروف انگلیسی ABCD استفاده کردن. اسکرچ اومده از عدد استفاده کرده. یعنی مثلا وقتی که میگه نوت شماره 66 یعنی یک فرکانس موسیقایی رو اسکرچ اسمش رو گذاشته 66. حالا موسیقیدان‌ها اومدن از یک آواهای موسیقایی و هنرمندانه تری برای این نوت‌ها استفاده کردن که میشه همون دو ره می فا sol لا سی دو، یعنی از 2 تا 2 یک اکتاو که بین این اکتاو به 7 فاصله تقسیم میشه و هر کدوم از اون نوت‌های موسیقی رو یک آوای شاعرانه تر و هنرمندانه تری رو براش اختصاص دادن که همین میشه دو ره می فا sol لا سی معروف. بعدش یاد گرفتیم که نوت‌های موسیقی رو میتونیم شبیه رنگ‌ها بدونیم. یعنی برای اینکه بهتر یادمون بمونه بیایم به هر نوت موسیقی یک رنگی رو اختصاص بدیم. حالا از نظر موسیقی ما میتونیم این رنگ‌ها رو از نظر ارزش زمانی انتشارشون شبیه این بلوک‌های لگو در نظر بگیریم. یعنی این بلوک‌های لگو به دلیل اینکه هم رنگ‌های مختلفی دارن و هم ابعاد مختلفی دارن میتونیم ازشون کمک بگیریم تا قطعات موسیقی رو شبیه سازی کنیم. یعنی رنگشون رو معادل نوت‌ها و فرکانس‌های موسیقی در نظر بگیریم و ابعادشون رو معادل ارزش زمانی انتشار اون نوت. پس تو این جلسه ما میخوایم از این بلوک‌های لگو کمک بگیریم برای شبیه سازی قطعات موسیقی و بعدش که اینا رو درک کردیم بیایم اون قطعه موسیقی رو طبق این بلوک‌های لگو توی اسکرچ بسازیم. توی جلسه قبل اومدیم یک بلز رو توی محیط اسکرچ شبیه سازی کردیم که با دکمه های کیبوردمون کار میکرد. انگار ما میتونستیم با دکمه های کیبوردمون بلز بنوازیم یا همون زایلوفون. برای هر کدوم از این قطعه ها یک بلوک دستوری گذاشتیم. خب که این بلوک دستوری گفته پلی یعنی بنواز یک نوتی رو. پس توی دنیای موسیقی به هر فرکانسی میگن نوت. نوت شماره 65. حالا اسکرچ اومده به هر فرکانسی یک عدد اختصاص داده. گفته این فرکانس شماره 65 و یک حرف انگلیسی هم کنارش نوشته F. دقت میکنید؟ پس من اگه اینجا مثلا الان ببینید انگار این فرکانس داره پخش میشه. چه فرکانسی؟ فرکانس شماره 65. حالا در مورد این فرکانس های مختلف اسم های مختلفی هم میشه درست کرد. ببینید این به زبان ریاضی فیزیک هر کدوم از این دکمه های پیانو یک فرکانسی داره پخش میکنه که از اینجا تا اینجا 2 برابر میشه که بهش گفتیم اکتاو. از اینجا تا اینجا 2 برابر میشه بهش گفتیم اکتاو. اسکرچ این فرکانس ها رو اومده یک شماره بهش اختصاص داده. گفته این همین شماره 60. شماره 62 رو گفته این. بعدش به زبان سازندگان سازها، کسایی که این پیانوها رو میسازن، به این دکمه ها میگن C, D, E, F, G, A, B, C. به همین نوت 60 میگن C. نوت شماره 62 رو میگن D. پس این شد به زبان سازندگان ساز، این شد به زبان نرم افزار اسکرچ، این هم شد به زبان ریاضی فیزیک دان ها. حالا موسیقی دان ها هم اومدن به این فرکانس ها یه اسمی اختصاص دادن. یک ایتالیایی انگار زمانهای خیلی قدیم بر اساس یک شعری اومده آواهای اول اون شعر رو به نوت‌های موسیقی، به فرکانس‌های موسیقی اختصاص داده. یعنی میخوام بگم اینا هیچ معنی خاصی ندارن. دو ره می فا sol لا سی دو هیچ معنی خاصی ندارن. فقط یه جور آوان، یک آوای یکم ریتمیکن
که موسیقیدان ها انتخاب کردن برای صدا زدن هر فرکانس. حالا هر کدومشون کاربرد خودشونو دارن. یکیشون تو زبان علم کاربرد داره، فرکانس. یکیشون به زبان سازندگان ساز کاربرد داره، مثل این حرف‌های انگلیسی. یکیشون اصلا توی اسکرچه، یعنی اگه به یه نفر بگی نوت شماره 62 میگه اصلا نوت شماره 62 یعنی چی. این مخصوص زبان اسکرچه. و موسیقیدان ها هم اومدن یک سری آوا به این فرکانس ها اختصاص دادن و ما توی اسکرچ که گفتیم با این 3 تا اکتاو بیشتر کار نداریم، اکتاو 4 و 5 و 6، این شماره های نوتش رو اینجا نوشتیم به زبان سازندگان ساز، حرف های انگلیسیش هم نوشتیم، به بیان موسیقیدان ها هم اینجا نوشتیم که میشه دو ره می فا سول لا سی دو، فرکانسش رو هم اینجا نوشتیم. حالا برای این که گوشمون با این دو ره می فا سول لا سی آشنا بشه این کلیپ رو تماشا کنید. پس یاد گرفتیم که این دو ره می فا سول لا سی معروف در واقع یک آوا هستند، یک آوایی که موسیقیدان ها به هر فرکانس یا نوت موسیقی اختصاص دادن، انگار اسم گذاری کردن، گفتن فلان فرکانس اسمش باشه دو. یک آوای کاملا بی‌معنیه، معنی خاصی نداره، فقط یک آواست. مورد بعدی که توی جلسه قبل در موردش صحبت کردیم، این بلزی که با هم شبیه سازی کردیم و اومدیم یک قطعه موسیقی باش زدیم، بعد همون نوت ها رو یه جور دیگه زدیم و نتیجه گرفتیم که دومی موسیقی نیست. حالا میخوایم در مورد علتش صحبت کنیم. یه بار دیگه من این کار رو انجام میدم. حالا همین فرکانس ها رو ببینید، این یکی تبدیل به اون موسیقی تولدت مبارک نمیشه. حالا ما سوال پرسیدیم که چه عاملی باعث میشه که اون اولی موسیقی باشه و دومی نباشه. امیدوارم در موردش فکر کرده باشید. آفرین، زمان خیلی چیز مهمیه توی دنیای موسیقی. ببینید الان این نوت ها وقتی که پشت سر هم نواخته بشن، به شرط این که از نظر زمان پخش شدنشون نظمی وجود داشته باشه موسیقی شکل میگیره. پس اصلا موسیقی یعنی این، موسیقی یعنی پخش یک تعداد فرکانس پشت سر هم که از نظر زمان پخش منظم شدن. نمیگم زمانشون برابره، میگم زمانشون منظمه. خیلی این چیز مهمیه. وقتی ما به یه تعداد فرکانس از نظر زمان پخششون نظم بدیم، موسیقی درست کردیم. حالا این نظم توی دنیای موسیقی بهش گفته میشه ضرب یعنی منظم کردن زمان پخش هر نوت. اینجا ببینید این بلوک من میارم، اگر اینجا نوشته باشه یعنی یک ضرب. حالا اینجا میتونیم بکنیمش نیم،
یعنی نیم ضرب. میتونیم بکنیمش 2 شد 2 ضرب. میتونیم بکنیمش 25 صدم شد 1/4 1 ضرب. ببینید این ضربه که به موسیقیمون شکل میده و خیلی چیز مهمی هم است. خب الان اومدم توی نرم افزار لگو دیجیتال دیزاینر تا با کمک این نرم افزار مفهوم ضرب در موسیقی رو با هم بهتر یاد بگیریم. ببینید ما تا وسطای این دوره از دستور زبان موسیقی لگویی استفاده میکنیم. چرا؟ چون این لگوهای پلاستیکی خیلی مناسب هستند برای درک مفاهیم موسیقی. 2 تا ویژگی مهم دارن این بلوک های لگو. یکیشون رنگشونه و دومیش سایزشون. ببینید الان این یک بلوک لگو قرمز رنگ 8 ردیفه است. این یک بلوک لگو آبی رنگ 4 ردیفه است. ما این بلوک های لگو رو میتونیم معادل صداهای موسیقی در نظر بگیریم. رنگشون رو برابر نوت موسیقی و طولشون رو برابر ارزش زمانیشون در نظر بگیریم. پس من الان اینجا وقتی که این بلوک 8 تایی رو میذارم اینجا، این یکی بلوک آبی رنگ رو که میذارم کنارش، از نظر موسیقی انگار 2 تا فرکانس موسیقی رو گذاشتم کنار هم، ولی ارزش زمانی این آبیه نصف ارزش زمانی این یکی بلوک هست. حالا همینطوری میتونیم اینا رو هم کنار هم بذاریم. مثلا این بلوک 2 ردیفه، 1 ردیفه و اینا نصفه هستن، انگار بلوک های نصفه هستن. ببینید اینو میتونیم اینجوری بذاریم اینجا و این یکی هم اینجا. خب حالا اینجا اگر دقت کنید میبینید این 8 ردیفه و این هم 8 ردیفه. یعنی چی؟ یعنی این صدای موسیقی که گفتیم رنگ قرمز معادل نوت 2 در نظر گرفته میشه. رنگ قرمز معادل 2. پس این صدا هر چقدر که مدت زمانش طول بکشه، این 5 تا صدا هم از نظر زمانی همونقدر طول میکشن و اینجوری میتونیم اینا رو جابجا کنیم و دقیقاً اون نظمی که در موردش صحبت کردیم رو اینجا توی لگوها هم میبینیم. یعنی من اگه بلوک لگو رو یه مقدار کوچیک‌تر بزرگتر کنم دیگه بین اینا جا نمیشه، یعنی قرار نمیگیره اینجا. و دقیقاً توی موسیقی هم به همین اندازه نظم وجود داره. نظم وجود داره بین صداهای مختلف، هم فرکانسشون و هم ارزش زمانیشون. میبینید ارزش زمانیشون چقدر بلوک های لگو مناسب هستند برای درک موسیقی. پس اگه بخوایم صحبتمون رو خلاصه کنیم، تو این عکس ما نوت های موسیقی رو یاد گرفتیم، یعنی اون آوایی که موسیقیدان ها به فرکانس های موسیقی اختصاص دادن که دو، ره، می، فا، سول، لا، سی، دو. و یاد گرفتیم که به هر نوت موسیقی میتونیم یک رنگ اختصاص بدیم. یعنی فرض کنیم که مثلا نوت ره رنگ نارنجیه و از طرف دیگه ارزش زمانی، ببینید ارزش زمانی انتشار هر نوت موسیقی که توی فارسی ترجمه شده دیرند. خب توی فارسی بهش میگن دیرند. ارزش زمانی انتشار هر نوت موسیقی رو هم میتونیم با این بلوک های لگو معادل کنیم. یعنی بلوک 8 ردیفه رو بکنیم در نظر بگیریم 8 ضرب، بلوک 4 ردیفه رو بگیریم 2 ضرب، 2 ردیفه 1 ضرب، نیم ردیف 1 ردیفه نیم ضرب و نصف نیم ردیف که یه دونه اینجوری دایره‌ای میشه معادل 25 صدم ضرب. حالا ما برای هر صدا توی موسیقی 2 تا ویژگی داریم، ضربشون یا بیتسشون و رنگشون که میشه همون نوت موسیقیشون. پس همین چند تا صدایی که ما اینجا گذاشتیم رو میتونیم با اون بلوک اسکرچ که صحبت کردیم یاد بگیریم. اینجا توی اسکرچ این بخش موسیقی رو اضافه میکنم، این بلوک پخش نوت رو میارم. اینجا باید چی بنویسیم؟ اون شماره فرکانسشون رو. پس میام اینجا، قرمز نوت چی بود؟ نوت 2 بود. پس اینجا میگم نوت 2 معادل چند ضرب؟ 4 ضرب. اینجا می نویسم 4. بعد میام سراغ اون صدای بعدی. این صدای بعدی آبی هست.
آبی پررنگ معادل لا بود. پس اینجا میام این بلوک رو میذارم، روی این کلیک میکنم، میگم دو ره می فا سول لا لاس. اینجا که میشه سی، این لا رو انتخاب میکنیم، شماره 69. معادل چند ضرب؟ معادل 2 ضرب. دقت میکنید معادل 2 ضرب. بعدیش نارنجی بود. نارنجی معادل چی بود؟ معادل ر و یک ضربی هم هست. این صدای یک ضربیه. پس توی اسکرچ یک بلوک صدا میارم، اینجا میگم نوتش باشه ر و ارزش زمانیش یک ضربی. بعدیش میشه سبز که گفتیم میشه فا و نیم ضربی. تو اسکرچ یه صدای دیگه، صدای بعدی دو ر می فا و نیم ضربی. اینجا نیم می نویسم. دو تا دیگه صدا داریم. ببینید اینجا صدای آبی کمرنگ رو داریم که میشه سول و زرد رو داریم که میشه می. پس اینجا می نویسم صدای نوت سول جی یا 67 25 صدم ضرب یا 25 صدم بیتس و بعدی دو ر می رنگ زرد 25 صدم. حالا وقتی که روی این پخش میکنم انگار این صداها، خب الان این 4 ضرب، این 2 ضرب، 1 نیم 25 صدم 25 صدم، انگار این صداها رو ما توی اسکرچ درستشون کردیم. حالا با همین روش ما میتونیم آهنگ‌های موسیقی رو هم توی اسکرچ بسازیم. یکی از ساده ترین آهنگ هایی که معمولاً توی آموزش موسیقی ازش استفاده میشه آهنگ جینگل بلز هست که مربوط به شب سال نو و کریسمس هست. حتما این آهنگ رو شنیدید. ببینید این آهنگ رو من تبدیل کردم به 2 بخش لگویی. ببینید ما داریم موسیقی رو به زبان دستور زبان موسیقی لگویی یاد میگیریم دیگه. پس این آهنگ رو اینجوری هر بخشش رو من اینجوری تبدیل کردم به 2 تا عکس. یک بخشش رو من انجام میدم توی اسکرچ و بخش دومش رو شما به عنوان تمرین انجام بدید تا یاد بگیرید که چطوری میتونیم آهنگ‌های موسیقی رو توی اسکرچ بسازیم. حالا همین بخش اول رو دقت کنید. هر بلوک لگو 2 تا ویژگی داره. یکی رنگشه و یکی سایز یا ابعادش. ما یاد گرفتیم که رنگ هر کدوم از این لگوها نوت‌های موسیقی هستند یا همون فرکانس‌های صدا. دو ر می فا سول لا سی دو که میشه 1 اکتاو. زیرش هم اومدیم اون شماره اسکرچ رو نوشتیم و بالاش هم ABCD که تیونرها یا سازها استفاده میکنن. حالا ابعادش رو هم از روی این جدول میخونیم، یعنی تعداد ضرب یا ارزش زمانیشون رو از روی این جدول میخونیم و اینجوری میتونیم این بلوک های لگو رو کنار هم قرار بدیم تا این آهنگ ساخته بشه. حالا اگر بخوایم این آهنگ رو توی اسکرچ بسازیم، من میام سراغ اسکرچ و اولین کاری که باید بکنیم اینه که تو بخش افسونه موسیقی رو به اسکرچمون اضافه کنیم. ببینید بلوک های دستوری موسیقی اضافه شد. حالا اگر بخوایم اون آهنگ رو همیشه اون دستور زبان لگویی موسیقی رو همیشه ببینیم، میتونیم به عنوان تصویر پس زمینه وارد اسکرچش کنیم. ببینید میام توی استیج، توی بخش آپلود بک‌گراند، من اون عکس 1 رو وارد اسکرچ میکنم. حالا این عکس‌ها رو لینکش رو قرار میدم که شما هم بتونید دانلودشون کنید و اینجوری وارد اسکرچش کنید، هم بخش اول هم بخش دوم. و حالا دیگه به این شکلک گربه احتیاج نداریم، پس پاکش میکنم. حالا چون اسکرچ یک زبان برنامه نویسی تصویری هست و اینا در واقع یک جور کد نویسی هستن، ما باید این کد نویسی رو برای یک سازی انجام بدیم دیگه، درسته؟ پس برای اینکه اون ساز رو وارد اسکرچ کنیم، میایم توی این بخش روی این ذره بین کلیک میکنیم و توی بخش موسیقی مثلا من پیانو رو انتخاب میکنم. ببینید پیانو رو میذارم اینجا. حالا تمام این بلوک های اسکرچ انگار داره برای این پیانو گذاشته میشه. این آهنگ رو ما انگار داریم با این پیانو بسازیم.
حالا هر کدوم از این بلوک های لگو معادل یه دونه از این بلوک های اسکرچ هم. گفتیم خود این بلوک های اسکرچ از لگو ایده گرفته شده. ببین وقتی کنار هم قرار میگیرن چفت میشن، اینا باعث میشن که انگار این بلوک ها با هم چفت بشن، این لگو. پس ما هم به ازای هر دونه از این لگو ها یه دونه این بلوک اصلی اسکرچ رو میذاریم. این بلوک 2 تا بخش خالی داره، میبینید؟ بخش خالی اولش رو با این شماره ها باید پر کنیم، یعنی تشخیص بدیم که رنگ این بلوک لگو چیه، بریم نوتش رو پیدا کنیم و شماره اسکرچش رو وارد این بخش خالی کنیم. این قسمت دوم هم که مربوط به بیتس یا ضرب یا ارزش زمانیشون هست، از این یکی جدول باید پیدا کنیم، یعنی ببینیم سایز این بلوک لگو چقدره و بیایم از اینجا معادل ضربش رو پیدا کنیم و اینجا وارد کنیم. حالا الان ما برای این موسیقی لگویی 2 تا جدول راهنما داریم، یه دونه جدول 2 تا جدول. جلسه به جلسه این جدول راهنمامون کاملتر میشن، یعنی جلسه بعد دوباره یک بخش دیگه بهش اضافه میشه تا یواش یواش بتونیم موسیقی های خیلی جالبتری رو توی اسکرچ بسازیم. حالا قبل از اینکه من این آهنگ رو بسازم خیلی خوبه که به ملودی این آهنگ گوش کنیم، بعد بیام سراغ اسکرچ. پس ملودیش رو گوش کنید. خب حالا همین آهنگی که گوش دادید رو ما میخوایم توی اسکرچ بسازیمش. به ازای هر لگو یه دونه از این بلوک ها میاریم، رنگش رو اینجا مینویسیم و سایزش رو هم اینجا به لحاظ بیتس ارزش زمانی. الان ببینید همین بلوک اول میشه چی؟ دو ر می. ببینید نوت می شماره 64، من اینجا مینویسم 64. میتونیم تایپ کنیم، میتونیم اینجوری روش کلیک راست کنیم، پیانو رو انتخاب کنیم و نوت 64 رو پیدا کنیم. حالا مثلا من تایپ کردم. بعد از نظر ارزش زمانی یا بیتسش میبینید نیمه، نیم. پس اینجا باید بنویسیم نیم. حالا میبینید دوباره تکرار شده. پس برای این تکرارش هم من میتونم روی این کلیک راست کنم، دوپلیکیت رو که بزنم اینجا میتونم اتصالش بدم به این و این دوتا انگار تکمیل شد. حالا بعدیش هم دقیقاً می هست. پس اینو دوباره کپی میکنم. خب از این بلوک آخر کپی میکنم. فقط اگر دقت کنید میبینید ارزش زمانیش شده 1 بیت یا 1 ضرب. پس اینجا کافیه بنویسم 1. حالا همه این تکرار شده. میبینید همه این بخش دوباره تکرار شده. پس ما هم دقیقاً اینو میتونیم کلیک راست کنیم، کپیش کنیم و بذاریمش اینجا. حالا ببینید این شد خط اول موسیقیمون. حالا یک پرچم سبز هم میذارم از توی بخش ایونتس که وقتی که روی این پرچم سبز کلیک میکنیم میبینید این تا اینجا. حالا رسیدیم به خط دوم، میایم پایینتر. خط دوم دوباره یه دونه نوت می یا شماره 64 میخوان. پس توی بخش موسیقی یه دونه بلوک نوت 64 تایپ میکنم و جلوش مینویسم نیم. اما بلوک بعدی از نظر رنگ اگه دقت کنید میبینید سول هست. ببینید اینجوری باید دو ر می فا سول شماره 67. پس اینجا من میتونم بنویسم 67. از نظر ارزش زمانی چی؟ همون
نیم هست. این 64 رو من تغییرش دادم، نباید اینو، بعد اینو کپی میکنم. ببینید پس دقت کنید، ما داریم از اینجا به بعد الان این 64 این مربوط به اینه، اینم مربوط به اینه، فقط این میشه 67 و این اینجا باید بنویسیم همون نیم. حالا اون صفر قبلش رو دیگه من ننوشتم. نوت بعدی نوت سول هست، قرمز رنگ، نوت سول، شماره 60. اینجوری یه دونه بلوک دیگه میاریم، این دفعه تایپ نمی کنم، کلیک میکنم، ببینید نوت 60 و اینجا می نویسم نیم. نوت بعدی ره هست، ببینید شماره 62. پس یه بلوک دیگه اینجا تو این پیانو میگردم، شماره 62 رو مثلا پیدا میکنم، ببینید شماره 62 اینجا و از نظر ارزش زمانی یا بیتسش هم نیم. حالا میرسیم به یک نوت دو ضربی، میبینید یک نوت دو ضربی. از نظر رنگ نوت می هست یا شماره 64. پس اینجا شماره 64 و ضربش یا بیتسش 2. حالا خط دوم موسیقیمون رو هم ساختیم، بیایم امتحانش کنیم روی پرچم سبز. خب تموم شد، ببینید تا اینجا اجرا کرد. حالا میخوایم بریم خط سوم. میبینید 5 تا نوت یکسان داره. نوتش هم چیه؟ اینجا میایم نگاش میکنیم رنگش رو، میبینیم نوت فا هست. پس اینو میارم اینجا و باید 5 تا از روش تکرار کنیم. اینجا نوت شماره 65، دقت کنید شماره 65 از نظر ارزش زمانی نیم. حالا همین 5 بار تکرار بشه، یا میتونیم اینجوری 5 تا بذاریم کنار هم، یا میتونیم تکرارش کنیم دیگه. اگر اسکرچ رو هم بلد باشید ما بلوک های تکرار داریم. پس اینو میذارمش اینجا، میگم همینو 5 بار تکرار کن. دقت کردید این بلوک های تکرار خیلی اینجا توی ساخت موسیقی ها هم کمکمون میکنه. میبینید ما میتونیم اینجوری بلوک تکرار بیاریم و بگیم این بلوک 5 بار تکرار بشه که نه 5 تا پشت سر هم بذاریم. یا مثلا همین بلوک رو نگاه کنید، اینو میتونیم 3 تا، ببینید یه دونه بلوک تکرار میارم اینجا مینویسم 3 بار تکرار بشه و چه نوت موسیقی با چه ضربی، اینجا رنگش رو پیدا میکنم، میبینم شماره 64 هست. شماره 64 ارزش زمانی چقدر؟ نیم. اینجا هم فقط کافیه بنویسیم نیم. حالا خط سوم رو هم ساختیم و میایم سراغ خط چهارم. خط چهارم دوباره یک نوت می نیم ضربی داریم، یک نوت ری نیم ضربی داریم. دقت میکنید از توی این رنگا متوجه میشم. شماره 62. پس اینو میارم میذارم اینجا، شماره 62 و نیم ضرب، دوباره همین تکرار بشه، همین نوت شماره 62. بعد نوت شماره 64 رو میخوایم، یه بلوک دیگه. میبینید اینجوری تشخیصش میدم 64. پس اینجا میام 64 رو انتخاب میکنم و میگم نیم ضربی باشه. یک بلوک یک ضربی میخوام اینجا. با چه نوتی؟ با نوت شماره 62. پس اینو میاریم میذاریم اینجا و بلوک 62 اینجا می‌نویسم یک ضربی. یکیشو از اینجا متوجه شدم، از ابعاد این بلوک لگو. و دوباره یه نوت دیگه یک ضربی میخوام، همینو کلیک راست کپی. فقط این دفعه نوتش باید تو رنگ ها پیداش کنیم. میبینیم نوت سول هست یا شماره 67. پس اینجا می‌نویسم 67. درست شد؟ پس تا اینجا این آهنگ موسیقی رو ساختیم. حالا میتونیم اینجوری روی این پرچم سبز کلیک کنیم. ببینید تا اینجا
الان این آهنگ رو ساختیم. حالا میتونستیم مثلا این بخش تکرار رو هم خب توی بلوک تکرار بنازیم. ببینید من این ستا رو جدا میکنم، اینم جدا میکنم، ببینید اینا عین همن. به خاطر همین از این بلوک تکرار استفاده میکنم، میگم این 2 بار. پس این رو هم میندازیم بیرون که اینجا پاک بشه و اینو اضافهش میکنیم. حالا این آهنگی که ما ساختیم رو دقیقاً اینجا بلوک های اسکرچش رو میبینید و اینجا هم بلوک های لگوش رو میبینید که مرحله به مرحله ما با توجه به رنگ و سایز اون بلوک لگو تونستیم این آهنگ رو بسازیم. حالا برای تمرین هم شما این آهنگ رو که تمرین کردید اون بخش دوم این آهنگ رو هم اینجوری میتونید بسازید. پس اینجا روی این استیج یا تصاویر پس زمینه کلیک میکنید، بعد اینجا آپلود رو میزنید و عکس شماره 2 رو وارد اسکرچ میکنید. عکس شماره 2، اینجوری عکس شماره 2 وارد شد. حالا توی بخش کدنویسی مثلا میتونید این بخش رو یا تغییر بدید یا یه شکلک دیگه وارد کنید. مثلا شما با گیتار بخش دوم رو بسازید. مثلا گیتار رو انتخاب کنید و برای گیتار شروع کنید به نوشتن این بلوک های دستوری لگو و این بخش دوم آهنگ جینگل بلز رو هم توی اسکرچ بسازید. حالا هر جلسه ما این جدول راهنمامون رو کاملتر میکنیم تا این دستور زبان موسیقی لگویمون کاملتر بشه. خیلی ممنون از توجهی که به این جلسه داشتید. تا جلسه دیگه، خداحافظ.